آخرین خبرها از تاجیکستان و جهان در برنامه اخباری آزادی. سلام بینندگان عزیز، امروز 25 می است و ما در برنامه این موضوع ها را داریم. اعتراض در کولوب. گروه از صاحبکاران طلب دارند که رئیس شهر قرارش درباره کوچانیدن بازار تجهیزات تکنیکی را بکار کند. ادامه خرابکاری های سیل در منطقه های تاجیکستان. دهها چاروا تلف یافته زمین و خانه های ساکنان آسیب دیدند. تأکید می‌نماییم که از راه اندازی کارهای صحرایی، برآمدن به شکار، ماهیداری یا اینکه چروچرانی در چراگاه‌های کوهی باید دست کشید. و هنرپیشه مردمی تاجیکستان صباحت قاسم ورا که چند وقت باز بیمار بود در آرامگاه لوچوب به خاک سپردند. هر یکی ما رو آغوش کردن، میبوسیدن و میگفتن این آخرین دیدار ما است. تصمیم شهرداری کولوب در رابطه با کوچانیدن تاجران یک بازار به مکان نو ناراضگی صاحبکاران را به بار آورد. روز 25 می دهها تاجر از طلب شهردار برای ترک کردن بازار سرکشی و اعتراض کردند. تاجران میگویند در ابتدا شهرداری کولوب از آنها شفاهی خواست به بازاری نو کوچند، ولی حالا او رسما در این باره قرار صادر کرده است. همکارم کیومرسی حتی با نوارهایی که تاجران ارسال کردند این گزارش را آماده کرد. دهها تاجر بازار تجهیزات تکنیکی لاله در شهر کولوب اعتراض بیان کردند. آنها میگویند که از قرار رئیس حکومت شهر کولوب که آنها را به کوچیدن به بازار نوساخت مجبور کرده است ناراضی‌اند. رئیس کولوب روز 16 می امر داده است که تاجران این بازار را ترک کنند. مقامات روز 25 می خواستند آنها را مجبوری از بازار برانند. در نامه بیش از 100 صاحبکار این بازار گفتند که نمیخواهند جای کارشان را ترک کنند. این بازار از آخر سالهای شوروی در کولوب فعال است و صاحبکاران میگویند که هیچ ضرورت به کوچاندنش نیست. در نوار صاحبکاران از نماینده حکومت شرط طلب کردند. جواب بده که معلومات نامه نشته که مجبوری میبرم. در معلومات دیگه گاب چی با من دیگه گاب کن شما مجلس شما را موندی. صاحبکاران میگویند معلوم نیست که چرا رئیس کولوب پای فشاری دارد که آنها به دیگر بازار کوچند. آنها میگویند توان خریدن جای را در بازار نو ندارند. همچی پرابلم است فقط دمی در چس بازار است. در حکومت کولوب گفتند که بازار به طلبات شهرسازی موافق نیست و توقف ماشین ها در نزد این بازار حرکت را به داخل شهر مشکل کرده است. این بازار از اون بازاری که ما کشانده هستیم شرایطش خوبتر و بهتر است و جایی که جمعیت شدگی بود 150 تا 200 نفر اونجا خرید 400 نفر معین نشید. بازار فروش تجهیزات تکنیکی لاله از یک صاحبکاری محلی است. صاحب بازار نوبنیاد معلوم نیست. صاحبکاران میگویند آن به نزدیکان رئیس شهر تعلق دارد. در حکومت کولوب این را رد کردند. در تاجیکستان با استفاده از 25 موشک نوعی الازن خطر ژوله و پیامدهای آن را برطرف کردند. موشکباران برای پیشگیری از آفتهای طبیعی در ناحیه‌های حصار و وحدت و دنغره صورت گرفته است. در این باره امروز کمیته حالتهای فوق‌العاده خبر داد. باران و ژوله پرشدت در طی 2 روز اخیر سبب سیلخیزی در چند منطقه کشور شده به خانه و زمین‌های ساکنان ضرر رسانیده است. خرابکاری‌های سیل و آسیب و تلفاتی رسیده از این آفت را سروناز روح‌الله و امیر ایسایف خلاصه کردند.
селу ярч чорво ва мошинҳои чандин нафарро бурд. Роҳ, хона ва киштзори сокинони чанд минтақаи Тоҷикистонро вайрон кард. То ин лаҳза хушбахтона аз талафоти одамон хабаре нарасидааст. ҳаҷми зарар ҳанӯз муайян карда нашудааст. Ин дар ҳолест ки Кумитаи ҳолатҳои фавқулода пешакӣ мардумро аз эҳтимоли ин офатҳо ҳушдор дода буд. масъулони ин кумита мегӯянд боронҳои давомдор ва шабонарӯзӣ сабаби сел шудаанд. متاسفانه باید قید نمود که شبانه روز گذشته در حدود مملکت ما از اونجا در حدود ناحیه یوون، در حدود ناحیه رشت، فیض‌آباد رخ دادن حادثه‌های طبیعی از قبیل آمدن سیل و فرآمدن یخ به قید گرفته شد. در نتیجه آمدن سیل زمین‌های نزد حولگی و از اونجا زمین‌های پولیزی و زمین‌های کشاورزی که در حدود چند دهات این ناحیه‌ها بودند آنها خسارات دیدند. 5 منزل در جماعت رومیت شهری وحدت زیر لای مانده با فرآمدن یخ در ناحیه فیض‌آباد بیش از 30 سرچوروی مردم تلف یافتند. کاربران رادیوی آزادی هم با ارسال نوارهای زیاد از منطقه‌ها از خرابکاری باران و ژوله پرشدت خبر دادند. در یکی از این نوارها دیده می شود که سیل ماشین را می برد. شخصی در نوار می گفت که سیفالله و چند نفر دیگر درون ماشین بودند. مقامات این معلومات را رد کردند. اون نواری که در صحیفه های اجتماعی ما مشاهده کردیم اون تصدیق خود را نیافت، یعنی در داخل این اتومبیل کسی نبود و تا همین لحظه در با کمیته حالات فوق‌العاده یگان معلومات اوید به هلاکت شهروندان هنگام آمدن سیل در 2 روز آخر وارد نگشته است. واقعا روزی 24 مای در ناحیه یوون رخ داده است. کمیته خبر می دهد که با پیشبینی متخصصان باران‌های شدید تا آخر ماه می دوام می‌کند. مسئولان میگویند ساکنان نه همیشه به هشدار و مشورت‌های آنها گوش می‌دهند. تأکید می‌نماییم که از راه اندازی کارهای صحرایی، برآمدن به شکار، ماهیداری یا اینکه چروچرانی در چراگاه‌های کوهی باید دست کشید. لیکن باز تکرار می‌کنم نه همه به این گوش می‌دهند. متأسفانه شبانه روز گذشته در نتیجه چراندن چروای خود در یکی از چراگاه‌های کوهی در حدود ناحیه خوالینگ استقامت کننده 17 ساله این ناحیه از ضربه رعد و برق به هلاکت می‌رسد. اما سالا در ایام بهار تاجیکستان شاهد سیلوی یخ و ژوله می شود. هر دفعه خانه و راه و کشتزاران ضرر می بینند و چندین نفر جان می دهند. مردم همواره مقامات را برای آماده نبودن و پیشگیری از آسیب‌های بزرگ و هم رفع پیامدهای آن تنقید می کنند. سروینوزی روح‌الله، امیری صایف، آزادی، دوشنبه. اخبار آزادی را با یک خبر ادامه می دهیم. دادستان به روزنامه‌نگار خورشید فاضلوف 7.5 سال زندان طلب کرد. وکیل مدافع انور باباخانوف خواست او را از تالار آزاد کنند چون اتهام ضد او بی‌اساس است. محاکمه پرونده خورشید فاضلوف روز 25 می در بازداشتگاه موقتی خوجند گذشت. خوشبخت فاضلوف برادر خبرنگار به آزادی گفت پس از طلب دادستان و سخنرانی وکیل مدافع بحث سر زد و او و مادرش را به تالار مرافعه راه دادند. از عزیزه نومانووا مادر خورشید فاضلوف پرسیدند که آیا خورشید او را نگاهبین میکرد یا نه. انتظار می رود وکیل دفاع دلافروز آمده و روز 26 می خلاصه‌اش را بگوید. خبرنگار ماهی مارت از طرف ماموران امنیتی در پنجکند دستگیر شد. او با عضویت در سازمان‌های ممنوع گمانبر است. خودش این را رد کرده است. بینندگان محترم، همکاران ما قضیه را پیگیری دارند و در سامانه رادیوی آزادی تفصیلات بیشتر پیدا خواهد کرد. سباحت قاسیمووا هنرپیشه مردمی تاجیکستان را در آرامگاهی لوچابی شهری دوشنبه دفن کردند. او شام 24 می در 72 سالگی درگذشت. مرحوم چند سال اخیر بیمار بود. سباحت قاسیمووا همراه شوهرش فروخ قاسیموف نیم عصر برای رشد تئاتر کسبی تاجیکستان زحمت کشیدند. همکاران ما مولا رجب یوسفی و شهلای عبدالله نگاه دارند به کار و زندگی سباحت قاسیمووا.
50 سال اخیر هواداران برای تماشای نمایشنامه‌های صباحت قاسمova جمع می شدند، ولی این بار برای ویدا با او آمدند. روی تو میگذارم. هی صحنه مقدس. صباحت قاسمova چند سال اخیر با سرطان دست به گریبان بود. او تن به بیماری نمیداد و هر روز در تئاتر بود. آخر عمر 3 هفته پیش یعنی که به تئاتر آمدم و با همه ما الوداع گفتم. یعنی که احساس میکردن که از بین ما دور میشوند و برای ما هر یکی ما را آغوش کردن میبوسیدن و میگفتن این آخرین دیدار ما است. صباحت قاسمova بعد ختم دانشکده آموزگاری به تئاتر آمد. همراه شوهرش کارگردان شناخته فرخ قاسم سال 1990 تئاتر اهارون را تأسیس داد و در 80 نمایشنامه نقش آفریده. در نیمه از آنها قهرمان اساسی بود. بخشی دیگری زندگی او تربیت هنرمندان جوان بود. همانندی یکی از هنرپیشه‌های سرشناس ملت، هنرمندی مردمی جمهوری تاجیکستان قربانی صابر، هنرپیشه شایسته تاجیکستان عبدالمی شریفی، یکی از کارگردان‌های موفق و سرشناس ملت همون ناظم میلی که واقعا امروز با شاهکاری‌هاش هیچگاهی نبوده که مثلا از خارج کشور به تاجیکستان دست خالی آمده باشد. بهترین جایزه‌ها را همه وقت با نمایش‌هاش می‌آورد. خب بنده امروز باعث سرکارگردانی یک تئاتر با نفوذ تئاتر دولتی جوانان فعالیت دارم. خورشید مصطفایف باعث سرکارگردانی تئاتر دولتی روسی به نام ولادیمیر مایکوفسکی. سهراب جنجالوف باعث معاون یک دیرکتور مؤسسه دیرکتور تئاتر دولتی جوانان فعالیت دارد. مولانا نجمی‌دینی و نسل بعدی هم واقعا هم ارزیابی میکنند که امروز هر جا که هستند این سلسله یا خود این مکتب رو ادامه میدن. صباحت قاسمova بعد مرگ شوهرش فرخ قاسم رهبر تئاتر اهارون شد. در اینجا اساساً هنرمندان جوان کار میکنند. همکارانش میگویند صباحت قاسمova از وضع تئاتر تاجیک در سالهای اخیر غمگین بود ولی امیدش را از دست نمیداد. پیوسته در هر جا که صحبت میکردم معلم تنها یک چیز رو میگفت: یک روز خوب میشود، یک روز همش جابجا میشد. مهم که شما کار کنید، مهم که شما شغل از دست ندید، مهم که کسب دوست دارید، مهم که یعنی دامن تئاتر رها نکنید. و با گفته این کارگردان تاجیک در 2 سال اخیر بیش از 30 هنرمند تئاتر و سینمای تاجیک درگذشتند. صباحت قاسمova هم اکنون به آنها پیوست. رفتن‌هایی که با گفته هنرمندان روی تئاتر و سینمای تاجیک بی تاثیر نمیماند. امروز شما هزومیان آتشی خشه یا آتشتان مو شما نوری خدایی. میرویم با یک خبر. ایران نسل 4 موشک بالستیکی خرمشهر را با نام خیبر معرفی کرد. در این باره امروز خبرگزاری رسمی ایرنا اطلاع داد. بر پایه این گزارش موشک خیبر توان پرواز تا 2000 کیلومتر دوری و 1500 کیلو کلاهک جنگی دارد. ایران با وجود مخالفت ایالات متحده آمریکا و اظهار نگرانی کشورهای اروپایی برنامه موشکی خود را گسترش داده است. تهران میگوید این برنامه صرف دفاعی بوده برای جلوگیری از حمله ها طرح‌ریزی شده است. با نوشته ایرنا نوترین موشک بالستیکی ایران و جدیدترین محصولات سازمان صنعتی کیهانی وزارت دفاع امروز در مراسم با حضور وزیر مدافع این کشور رونمایی شد. بینندگان عزیز، شما برنامه اخباری آزادی را تماشا کردید. خبرهای بیشتر در وبسایت و صفحه‌های رادیوی آزادی در فیسبوک و اینستاگرام، توییتر و تلگرام و تیک تاک و نکلاسنیکی دست رسند. اگر خود شما هم شاهد خبر و حادثه یا منظره جالب شدید، می توانید از طریق واتساپ و تلگرام با ما تماس گیرید. تا برنامه بعد خدا نگهدار و خود را احتیاط کنید.